من از برقه بال ساختم و خواستم برای جهانیان نشان بدم که دخترای افغانستان اونقدر قدرت دارن که میتونن از پیله پروانه بسازن. منیژه در این بالهایش شعار زنان افغان را آزاد کنید نوشته است و برای همین از حق شرکت در مسابقات بریک دنسی بازی‌های المپی تابستانه در فرانسه محروم شد. میگوید از کاری که کرد پشیمان نیست. و میخوایم بازم بگویم کاری را که من انجام دادم یک شعار سیاسی نبود. بازم میگم که مثل یک درخواست از جهانیان بود. ولی من اگر میفهمیدم که از مسابقات حذف میشم بازم حاضر بودم این کار انجام بدم و حتی اگر به عقب برگردیم دوباره انجامش خواهد دادم. در بازی‌های المپی شعار و بیانیه‌های سیاسی منع است و هر ورزشکار یا دسته‌ای که این کار را کرد تنبیه می‌گیرد یا از مسابقات محروم می‌شود. منیژه تلاش در مسابقات بریک دنس پناهجویان را نمایندگی می‌کرد. محروم شدنش از بازی هیاهوی زیادی را برانگیخت چون برای حق زنان افغان صدا بلند کرد. منظور من حق بیرون رفتن از خانه، حق صحبت در جامعه و از همه مهمتر تحصیل است و من به خاطر این امروز اینجا هستم و تلاش میکنم. گروه افراطی طالبان که 3 سال پیش دیگر بار در افغانستان به قدرت برگشت زنان افغان را تقریبا از این همه حقوق محروم کرد. پس از آمدن آنها منیژه و هزاران دختر مثل او از کشور گریختند. 21 سال دارد و عین حال در اسپانیا زندگی میکند. معذرت میخوایم ولی در این نشست خبری در فرانسه به هموطنان رنج کشیده‌اش در افغانستان با بغض در گلو و اشک در چشمان چنین پیام فرستاد. من اگر میفهمم همگی ما امروز ناراحت هستیم و قلبای ما درد میکنه. میخوایم برای دخترای افغانستان بگوییم که امروز اگر من زنده هستم دلیلش فقط شما هستین. شما برای من انرژی میتین و لطفاً تسلیم نشوین برای کسایی که امروز فقط به خاطر شما زنده هستن. ما یک روز دوباره کنار هم جمع خواهد شدیم و در کشور خود ما، در خانه خود ما، در خاک خود ما با صلح و آرامش و با آزادی بیان زندگی میکنیم. خیلی زیاد تشکر و امیدوار هستم دوباره همه ما برگرد. به افغانستانی که هیچ کشوری غربی تا کنون حکومت طالبان در آن را به رسمیت نشناخته است و گفتند که یک شرط این کار خاتمه دادن به جبر و ظلم بر زنان و بازگردانیدن حق کار و تحصیل به آنهاست.